درود خدمت همه اوبلین‌های عزیز. من مصطفی زمانی هستم و قراره با هم فلاتر رو از صفر یاد بگیریم. توی این قسمت من اول تصمیم داشتم که بیام فلاتر رو با بقیه فریمورک ها مقایسه کنم، اما این مقایسه رو من به عهده خودتون میذارم، چرا که اگه دیده باشین بقیه اساتید وقتی که یه آموزش یک زبان رو شروع میکنن در پایان به این نتیجه میرسن که اون زبانی رو که آموزش میدن بهترین زبان برنامه‌نویسیه. اما اینجا من فقط مزایای فلاتر رو به شما میگم، شما هم خودتون برید مقایسه کنید و ببینید کدوم زبان برای شما مناسب تره. از مزایای فلاتر میتونیم به هات ریلودینگ بگیم. هات ریلودینگ به این معنیه که شما میتونید تغییراتی که توی برنامه خودتون ایجاد میکنید خیلی سریع توی خروجی مشاهده کنید و نیاز نیست که هی از اول گزینه ران رو بزنید، دوباره مجبور بشین چند لحظه صبر کنید و خروجی مورد نظرتون رو ببینید. از این رو توی نوشتن کد و نوشتن پروژه خودتون خیلی سرعت عملتون بالا میره. از مزایای دیگر فلاتر میتونیم به مالتی پلتفرمینگ اشاره کنیم. این صورتی که شما یک بار کد مینویسین و میتونید اونو توی اندروید، iOS، وب و حتی دسکتاپ هم اجرا کنید. از مزایای دیگر فلاتر میتونیم به نیتیو بودن این فریمورک اشاره کنیم. نیتیو بودن فلاتر به این معنیه که شما با این فریمورک میتونین پرفورمنس برنامه خودتون رو بالا ببرید. همچنین نگران این موضوع نباشید که مثلا شما قبلا زبان کاترین رو یاد گرفتین یا iOS سویفت رو یاد دارین. شما میتونید توی این برنامه‌نویسی، توی این فریمورک از اون زبان ها هم استفاده کنید. میتونید مثلا فقط برای طراحی دیزاین از فلاتر استفاده کنید یا میتونید اینا رو با هم ترکیب کنید. پس نگران این موضوع نباشین که اون چیزایی که از قبل یاد گرفتین بیفایده باشه و یا اینکه این فلاتر خودش هنوز کامل نشده باشه، در صورتی که فلاتر الان با سرعت بسیار زیادی پیشرفت کرده و خودش میتونه به تنهایی جوابگوی همه نیازهای کاربرا باشه. بسیار خوب، بریم سراغ آموزش و شروع کنیم که فلاتر رو از صفر یاد بگیریم. تا جلسه آینده، خدا نگهدارتون.